رهبر انقلاب اسلامی ساعت 9:30 دقیقه صبح بود که وارد نمایشگاه دستاوردهای نیروی هوافضای سپاه پاسداران انقلاب اسلامی شدند. در این نمایشگاه توانمندی‌های این نیرو در زمینه‌های طراحی و ساخت پهپادها، سامانه‌های موشکی ضد ناو و بالستیکی و ضد سپر موشکی، سامانه‌های پدافندی و انواع رادارها و مراکز کنترل فرماندهی به نمایش گذاشته شده بود. توی اول ماست. ان شاءالله با استفاده از عملیات شدن این خودش کاربری‌های بسیار زیادی داره. ان شاءالله در آینده نزدیک می‌رسیم به 50,000 و 60,000. بخش مربوط به پیشرفت‌ها و دستاوردهای نیروی هوافضای سپاه در عرصه ساخت و طراحی انواع پهپادها اولین سالونی بود که فرمانده کل قوا از آن بازدید کردند. در این قسمت پهپادهای شاهد 129، شاهد 125 و شاهد 121، سیستم‌های هدایت و کنترل و موتور پرنده‌های هدایت‌پذیر از راه دور که به دست متخصصان و کارشناسان داخلی طراحی و ساخته شده اند ارائه شده بود. بازسازی پهپاد فوق پیشرفته و رادارگوریز آرکیو 170 غنیمتی و ساخت مدل بومی آن از مهمترین بخش‌های این نمایشگاه بود. متخصصان نیروی هوافضای سپاه در مدت حدود 2 سال توانستند پهپاد فوق پیشرفته ی آرکیو 170 آمریکا را مهندسی معکوس کنند. وضعیت هواپیمایی بدون سرنشینی که این هواپیما متمرکز کردن. دیگر اهمش رو بخواییم بشماریمش. در وجه اول بحث اختفایش هست که اختفای راداری، اختفای رادیویی، اختفای حرارتی، اختفای صوتی، اختفای بصری و اختفای رسانه‌ای رو در حد بالای توش رعایت کرد. تو مرحله اول بعد از اینکه پرنده به غنیمت گرفته شد، تسخیر شد، ما اطلاع زیادی از پرنده نداشتیم، از معماری داخلش، رایانه‌ای که داخلش هست، اجزاش، ولی به یه سری حافظه هارد هایی که در دسترس بود میشد شناسایی کرد، اونا رو دسترسی پیدا کردیم و سعی کردیم در مرحله اول این داده ها رو بازیابی کنیم. شاید مشابه کاری که بعد از تسخیر لانه جاسوسی انجام شد و عزیزان سعی کردن که اون اطلاعات رو یه جوری بازیابی کنن، از خب با چند تا تفاوت اصلی دیگه. اینجا ما حتی جنس اطلاعات هم نمیدونستیم که حتی دنبال چی داریم میگردیم و خدمت شما هستم. اونجا فقط به هم ریختگی اطلاعات داشتیم، ولی اینجا بحث کدینگ و رمز رو داشتیم. ما فضل خدا واقعا شامل حال ما شد که تونستیم این مرحله رو رد بکنیم. دیتایی که از اینجا توی این مرحله استخراج شد شامل تصاویر ویدئویی بود که نمونهش رو مشاهده می‌فرمایید و تصاویر فراتیفی که عزیزان همکاران این مال پاکستان. بعد حجم زیادی از این اطلاعات بوده. همه محتوای اینها رو کاملا این دوتا هارد کاملا اطلاعاتش کاملا شناسایی شد و همه‌شو متونستی بفهمیم که چی. بخشایش اطلاعات ذخیره شده بوده، بخشایش مربوط به مدیریت پرواز. مدیریت پروازش یعنی نحوه هدایت هواپیماشون یه پیچیدگی خاصی داره. یه مجموعه سه کامپیوتر با هم دیگه، یه بردهای پردازشی ستایی با هم دیگه بودی که به عنوان کامپیوتر پرواز شناخته میشه، کامپیوتر محموله ویژه و کامپیوتر ارتباطات لینگای ماهواره‌ای بوده و این کامپیوتر رو کاملا خاص منظور است، برای همین موضوع طراحی شده. سالن مربوط به موشک‌های ضد ناو و بالستیکی نیروی هوافضای سپاه دومین قسمتی بود که فرمانده کل قوا از آن بازدید کردند. در این بخش انواع موشک‌های زلزال، خلیج فارس، زلزال بارشی، هرمز 1 و 2، کروز، فجر 5، رعد 301 و سجیل که مراحل مختلف تولید آنها از ایده تا تولید به دست متخصصان داخلی انجام شده است ارائه شده بودند. همچنین امروز با حضور حضرت آیت الله خامنه ای از سامانه پدافندی 3 خرداد که به دست متخصصان داخلی طراحی و ساخته شده است رونمایی شد. این سامانه پدافندی که طراحی و ساخت آن 1.5 سال طول کشیده، دارای برد 50 کیلومتر است و همزمان 4 هدف را رهگیری و همزمان 8 موشک را شلیک می کند. سامانه پدافندی تبس، مرکز کنترل فرماندهی، انواع سامانه های پدافندی رعد 1 و 2 و انواع رادارها از جمله رادارهای بشیر و کاوش و مراکز کنترل فرماندهی جنگ الکترونیک از دیگر دستاوردهای نیروی هوافضای سپاه بود که در نمایشگاه ارائه شده بودند. موردی که در تصویر مشاهده فرمایید مربوط به ناو هواپیمابر آمریکایی به نام آبرام لینکلن به شماره 72 در حال خروج از منطقه خلیج فارس می باشد.
این پهپاد ایرانی است بر فراز ناو ابراهام لینکلن. دقت رصد این پهپادها که برخی از آنها امروز در این نمایشگاه در انواع اطلاعاتی و رزمی دیده شدند، یکی از دلایلی بود که آیت الله خامنه ای در پایان بازدید امروز بگوید: امروز برای بنده روز بسیار شیرین و انشاءالله فراموش نشدنی بود و خواهد بود. میانگین سنی کسانی که اینجا حضور داشتند و بنا به دلایلی نمی‌خواستند تصویری از آنها به نمایش گذاشته شود بسیار جوان بود. با این حال در بین همراهان رهبر انقلاب افراد سرشناسی همچون قاسم سلیمانی نیز دیده می‌شدند. اما شاید جذاب‌ترین بخش مراسم امروز رونمایی از RQ-170 های ایرانی بود. به نظر می‌رسد از فردا این اتفاق و این مهندسی معکوس بازتاب‌های وسیعی در رسانه های جهان داشته باشه. اصلاح زمینی شو انجام بده ان شاء الله بعد از این نمایشگاه دست پروازش انجام میشه. برنده‌ای هست که قادر خواهد بود شناسایی عمیق بکنه و کار رزمی عمیق. بالاخره ماموریت‌های اطلاعاتی این پهپاد خیلی مهمه. RQ-170 حالا به زودی اولین پرواز خود را تجربه می‌کند. برخی از بخش‌های صنایع نظامی ایران در کارگاه‌های کوچک ساخته می‌شوند و سازندگانشان معادلات تحلیلگران آمریکایی را بر هم می‌زنند. I don't have confidence at this point that they're really able to. یقین دارم که ایرانی‌ها اکنون نمی‌تونن از این هواپیما کپی برداری کنن، چون که هواپیمای مذکور بسیار پیچیده است. اما گرچه از آذر ماه 90 تا امروز رمزگشایی طول کشیده و باز گرچه هنوز راه برای تولید انبوه مانده، اما مهندسی معکوس صورت گرفته است. همونطور که تاکنون گفته شد، ما خواستار بازگرداندن این هواپیما شدیم و منتظر هستیم که ببینیم پاسخ ایرانی‌ها چه خواهد بود. اوباما شاید حالا متوجه شده باشد نباید چیزی را در ایران جا بگذارد.